باید آقایون توجه کنند، تمام مسلمین توجه بکنند. روز قدس روزی است که باید تمام ملت‌های اسلام با هم توجه بکنند و این روز را زنده نگه دارند. اگر یک هیاهویی از تمام ملت‌های مسلمین بلند بشد روز جمعه آخر ماه مبارک که روز قدس است، همه ملت‌ها قیام بکنند، همون که حالا همون تظاهرات، همون راهپیمایی ها را بکنند، این مقدمه میشد از برای اینکه انشاءالله جلو این مفسدین را ما بگیریم و کلک اینها از بلاد اسلام کنده بشه. ما هی سوس میگیریم، مسلمان ها هی سوس میگیرند، ملت ها بیطرف میمونند، کم قیام میکنند و نهضت میکنند، کم تظاهر میکنند راجع به این امور. اسرائیل وقتی که دید خب ملت ها با هم مخالف هستند و دولت مصر هم که همراه اوست برادر است و عراق هم که با اینها برادر هست، وقتی این چیزا را دید هی قدم قدم پیش میره. و شما مطمئن باشید که اگر سوس بگیرید اینها تا فرات میخوان برند، اینا همه اینجا را ملک خودشون میگن هست.